چه شد قزبان؟ بخیر است؟ میدونی دیلو برو چی برنگشته هست؟ نه نمیدونم. اما من میدونم. دیلو سینون دکتر رو نکشد گفته بدیه برنگشته هست. تو چه میگویی قزبان؟ این را به تو کی گفت؟ کی این را گفت؟ کسی گفته باشد گفت با شما چه فرق دارد؟ خیلی مایلش من باید یعنی همین طوره؟ آه دیلا آه، این چه خیلی دوست داری از دخترم. سرگه تو و تو هر دوی شما را قماندان انتظار است. کنی پیش دروید زودتر. نرسه نرسه تو چی مقصد داری؟ موهایش را شو نکنید. زودتر باشد. پیشوایمان را منتظر نکنید. یولماز در کجایید؟ خواهش میکنم آمده مرا نجات دهید. مرا حمایه کن. فهمیدی؟ حمایه کن. سلاحت را پرتاب. نفرزونه مرا نکشید. ماده های ترکنده در کجایم؟ گفته نمیتوانم. اگر گویم فرزندانم را میکشند. حالا روی طفل نوزادم را ندیدم. هیچ کار کردن نمیتوانم. نترس. تو حمایه ما هستی. اکنون با جای ماده های ترکنده را بگو. بودن قماندان قسمی پایان دهه آبی کلام میگذرد. بودن با کدام راه میرود؟ بودره اشتور. برای به دهه آبی کلام رسیدن باید از کوه گذرند. این خیلی وقت زیادی را میگیرد. آنها با آسانی به دهه رفتن نمیتوانند. یک نفرتان او را به دهه‌اش برید. بعد زن و فرزندانش را گرفته به دهه امان بیارید. او را باشد به سربازان سپارید. زودتر. فرزندانم بی‌سایی بمانند. مرا رها کنید. من هم مثل شما محافظ میشوم. آقای دکتر التماس. مایلش او را گرفته به دهه امان برید. مایلش آقای دکتر. رفتیم. راه گرد. گیر سلاحات را هم گیر. گیر این را گرد. ما این را هم گیر. رفتیم. راه گرد. الدار را هم برید. رفتیم. زودتر باشید. خودمان باشیم. از آنها پیشتر میرویم. شاید در وقتش هستیم. برادر خدا رو بدست کن. زودتر رفتیم. زودتر. رفتیم. کنی اینجا بیا. همینجا آرامان انتظار شو. کمی بعد پیشوایمان تشریف میآورند. التماس مرا رها کنید. من او را نمیخواهم. او را نمیخواهی؟ چی؟ پس مردن میخواهی؟ اگر کمی عقل داشته باشی او را رد نمیکنی. نه من او را نمیخواهم. مردن را اولاتر میدونم. این طور باشد با تو کارم زیاد است. با من گوش کن. تو یک مگسی. این رو از خاطر نبرار که او نه تنها پیشوا بلکه شخصی از همه عزیزمان حساب می شود. تو یگان کاری بد نمی کنی. تنها به او اطاعت می کنی. خودت را به پیشوایمان بخشیده عالی همه شوید. اگر کسی به این نوعی کردد هیچ کس به او گپ هم زده نمی تواند. من هیچگاه این کار را نمی کنم.
گمان کرده که میگرزی؟ اگر پیشوایمون تو رو انتخاب نمیکردم انا همینجا تو رو به قتل میرسوندم. شاید رو به سرت گیر، راه گرد. بیاید مادر جان، حالا وقتی دختر نیست. اول خوراک خوریم بعد میدوزید. مایلا شما خوردن گرید من دختر تمام کنم. اپای بیاز دیگر جای دخترش نمانده است. کجایش رو میدوزید؟ بیایید خوراک خوریم. زیلال آخری بود هیچ ندارد که پوشد. من باید این رو دوزم. بیبی جان اکنون من چی بپوشم؟ چی؟ در خونه همین طور نشینم؟ و خدا با این احوال به هیچ کجا نمیروم. بس کنی بود. من بیاد خوراک خورد. واهمه نکن پسرم. دیره نکن. من چنان میدوزم که معلوم نمیشود. کجایش رو میدوزید؟ من دیگه این رو نمیپوشم. این بود پسرم. کمی صبر کنید اپا. بگذار گریه کند کودک است. هیچ گپ نی. شما خوراکتان را خورید. من حاضر میایم. مرحبا. التماس کمی شوربا بردار. گلی این شوربا را دوست می‌دارد. دست خالی نروم میگویم. مالش خاله جان. درون درو. کنی درو. پنهان شوید. میآیم ایستید. پنهان شوید. به ده برگشت از مردم کمک میخواستیم خوب میشد. ایستو یلماز. آنها نباید در اینجا بودن اما را فهمن. علاج دیگر نداریم. همینجا انتظار میشویم. با آقای حامد خبر میدادیم تو اینکه دیگر محافظان رو هم گرفته میآوردن. راست بگویی. بعد آنها را از دو طرف احاطه میکردیم. تلفن در دست الداست. با آقای حامد در تماس شدن نمیتوانیم. روز بخیر حمید. زیلال خوش آمدی زیلال. یانگا اینجا بیایید. وای خوش آمدی زیلال. چرا زحمت کشیدی؟ خیلی زحمت. حاضر پختم خواستم با شما هم بیارم. گوش کن گلی. ایبادی نبیره اپای بیاز لباس ندارد که پوشد. یک داداشت اون هم دارید. گفتنیم که اگر علی یگون لباس داشته باشد. البته زیلال. چرا نه؟ یک دمی توضیح میارم. تشکر. علی پسرم اینجا بیا. از محافظون یگون خبر هست؟ هیچ خبری نیست. همشون جوانانی سالم و بردمند. من بر این پیری برجا مانده نیستند. با خواست خدا دست خالی بر نمیگردم. یلماز است. تا آنها را تسلیم شوید نگویم آتش نکشایید. ایستید. سلاحایتان را پرتافته تسلیم شوید. برام جان پرانید. با دقت باشید. پرانید. این صدا از کجا است؟ از کجا میپرانند؟ صدا از پایان دیه میاد آقای حامد.
بخیر نمیر. باشد انشالله. کنی رفتیم. خدا رفتیم. خدا با ما کمک کن. پرانه نایسته پرانه. اگر بودن رو پرانه اونها اینجا میرون. پرانه رو دوام دیهد. خودی همه روید. این دو فرقون که خود اونها رو جل کنید. دیگران آشپاسی من. خدایا آنها با نهاد ندارند. آنها بسیارند. آسمانان هیچ کار کردن نمیتوانند. پرانه خیز بکن خیز غیرت کن. بخفا آنها از ما زیادن. بخفا آنها از ما زیادن. همه مردمی ده رو دریافشون جمع کنید. زودتر جمع کنید همه رو. زودتر. چی شد حزبان؟ سلاحداران بدیه هجوم کردند. من رفتم تا جیبی رو محافظت می‌کنم. خبر داده از پست میگویم. این شیوه رو برای من آوردید خاله؟ البته پسرم. سلاحداران به ده هجوم کردند. چی؟ سلاحداران هجوم کردند؟ شما در راهل پنهان شوید و تا آمدنی من به هیچ کجا نبروید. شما به کجا میروید خاله جان؟ به نقطه طبی دخترم. من باید به پسرم خبر دهم. من هم همراهتان میروم. با این احوال به کجا میروی دخترم؟ تو مادرت و عباد رو پنهان کن. نرو. اگر همه‌شان آید هم از یگان تاشان ذره ترس ندارم. من از آنها نمیترسم. خدا جان التجا میکنم به من مدد رسون. چرا در اینجا نشسته ای؟ آخر جایی تو اینجاست. نترس، آخر ملکه میشوی، سردار همه این دخترها میشوی. خواهش میکنم مرا رها کنید که روم. با فکرم تو با کی گپ زدنت رو نمیدونی. در رو برایت پیشوایت ایستاده است. این فرصت با همه میسر نمیشود. مایلش خواستادان رو بجا میورم، لیکن باید اول به حجت خانه روم. مایلش را، لیکن نیتی گریختن رو نکن. از اینجا راهی گریز نیست. تو ما رو فهمیدی؟ چی نشد؟ این بلا را دختر با سرم آمد و هر کاری که میگه خلاف همین کار میشود. نخیزید نخیزید آرام شدید بکن. آرام شوید. خاموش شدید. نشون بید نشون بید. و من گوش کنید. هیچ کس به هیچ کجا نمی رود وگرنه همه دار رو نیست میکنم. رئیس ده کیست؟ رئیس ده کیست گفتم؟ منم کماندون. اینجا بیا.
آمدم التماس مرا نکشید من آدم شمایم سینان کماندان مرا خوب میشناسد دمت رو گیر اینقدر آدمان رو در کجا محکم کردن ممکن انا در اینجا در چای خانه فهما زود همه رو بدن اون رو زود بیاد همه به چای خانه دروید زودتر باشه زودتر هر دوی شما آنها را پشتوانی کنید زودتر باشه با سرتون بالا نخرید زودتر دروید تو کیسی؟ با سرتون بالا نخرید چرا سلاح داری؟ من محافظم محافظی ها؟ کماندان از برای خود دختری برای از عقل بیگانه است از برای خدا کماندان نیست صبر کنید نزنید پایم درد میکند مرا به نقطه تیبی برید چشمت کن شود چرا محافظم گفتی قریب تو را بکن آقای دکتر نیستن خاله زیلا من الدویم الدو سلاح دارم به ده هجوم کردم سرم در کجاست چی؟ شما چی ها میگوید خاله؟ آقای توین از من پیشتر رفتم من جراحت برداشتم آیسته آیسته از عقیم میآیم تلفن هم در دستی من ماند پسرم خدا شفا دهد داهیر چی خیل است و او یگان چیز نشده است خوب است چی واقعه بولی؟ همه رو جمع کرده در چای خانه محکم کرده اکنون چه کار میکنم خواهیم؟ زودتر کوریزید نیستید کوریزید آمده سلاحت را پرتو احمق زیلوس مگر نه همه تو را به خطر میرسانم سیک نشوید فرار سلاحت رو فرار یه گفتم مگر نه میپرانم با آنها نرسید اینجا بیا نرسید دست نرسانه با آنها دانشم قسمان تو چی سرم رو نرسید اگر یک اون کس گریخ با او را هم نکنید اینها رو برای اینکه قدم رو جلب کردن که گوشند خودشان به ده در آمدن خدایا من اکنون چی کار میکنم با من یگان راه نشان ده
Tohir! آقای حامد بیشترم ایستید همانجا ایستید نروید کمک کنید زخم دار شده فدیه در آمدن پایینا میدانیم آقای حامد میدانیم و خود اصطفا جان از ما زیاد بود هیچ کار کردن نتوانستید شما زخم دار شدید هیچ گپ نیست پسرم من خوبم هیچ گپ نیست آقای دکتر آدمانمون میآیند انا بینید میآیند آدا آقای دکتر خاله ایزلا زنگ زده گفتن که بازم بدیه هجوم کرده است میدانم آدا تو خودت را عذاب نده خونی زیاد از دست دادن باید هر چیزو در آنها را به نقطه تیبی بریم چیکار میکنی پسرم نقطه تیبی در دست آنهاست طاهری پسرم چیکار میکنی اول صبر کن مادر زنگ زند اگر زنگ نزند بعد یگان علاج میکنیم اگر یگان کاری خطا کنی مغز سرت را به هوا پوش میدیم من دکتر نیستم این کار رو کردن نمیتوانم این زن را برارید رفتیم تو تیر را برار تیر را چخیل برارم قماندان این کاری دکتر است زخمم را بند خاله جان من آمادم چی احوال است؟ برای شما آماده شدم این کارت به اجازه نمیماند پاسبان ها از بازیچه دست شما شدن میرم بهتر است برید این دیوانه را برید از اینجا دفع کنه پرانه خوب شده سردارم روگا زودتر اینها رو هم با درون درارید پیش درایید زودتر گفتم پیش درایید همه با درون حالا استید از بینیتون میبرم دختری بی عقل سرم را در بلوده گذار اکنون چی کار میکنه قماندان گروگان ها را استفاده برده با محافظان شهر میگذاریم ده کلان از قماندان از یکان جوش میگریزی بی عقل چه کوچه و کوچه رای گریز کابه من گذر رئیس اینجا بیا مردم دیگه همکاریمون رو میفهمن قماندان رفته اون بیتار رو همراهی صد بچه هاش میابی البته قماندان فهما میان رو میشوی البته
طاهر چی خبر یلمز؟ در همه درآمدگاه‌های دیه آدم مانده است بیناموس. در نقطه تیبی هم نابدار گذاشته است. مردم دیه را باشد در چایخانه گروگان گرفته است. مادرم چی؟ آنجاست. ینگه گلی، علی، عمر همه در آنجایند. اگر به یگان تاشون ضرر رسانند ایسته. چی همین خیلی نگاه کردم میستیم بیایید هجوم بکنیم. سلاحداران هم محض همین را میخواهند که ما به نزدشان رویم. پس چیکار کنیم؟ خدایا گناهایم را ببخش. در همه برآمدگاه ها آدم میگذاریم. آنها را همینجا نگاه میداریم تا ماده های ترکنده را به ما ندهند. از ده نمیبرایند. تمام اهل دیه در دست آنهاست طاهر. باطن زخم دار است. زیاد طاقت کردن نمیتواند. طاهر درست میگوید. باطن مجبور میشود که به شرطهایمان راضی شود. شاید با این راه دیلو را نیز نجات داده توانیم. بگذار گفته شما شود، لیکن دیلا را هم نجات دادن لازم. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد عبده و رسوله. او کی باشد؟ خوب هستی الدو؟ دکتر دکتر در کجایی ها؟ دکتر در کجایی دکتر؟ داد نزدید رئیس. خاموش اینجا بیاید. یعنی اینجا شین رئیس؟ شین؟ رفیقان سلاحداران مردم دیه را اسیر گرفتند. میدانم رئیس. باطن مرا همچون میانه را فرستاد. میخواهد که برای از دیه رفتنشان اجازه دهید. ما اول دیلو و ماده های ترکنده را گرفتن میخواهیم. شرطمون همین است. گوش کنید، اگر با آنها اجازه رفتن ندهید هر یک ساعت یک نفر را به قتل میرسانم. محافظان همه برآمدگاه ها را بستند. سلاحداران از دیه رفتن نمیتوانند رئیس. آقای حامد، اینها جوانند نمیفهمند، لیکن شما انسانی با عقلید. رئیس ما گپمون رو گفتیم. آقای حامد، پسر شما علی هم در آنجاست. نزدیکان همتان در آنجایند. خب فکر برادران. رئیس ظالم از مرگ میترسد. با جان خودش ضرر نرسد گفته با دیگران ضرر نمیرساند. دانسته باشد. سلامت باش.
یعنی زنده نمیبریم ها؟ بله عیناً همین طور گفت. گفتی که همه رو به خط میرساند. گفتم لیکن با گفتم گوش نکردند. بمب ها رو همراهی دیلو میخواهند. ده حرام و آسیره نمودهیم. باتن از ده برآمدن نمیتواند گفتند. حالا ببینیم کی رو با محاصره میگیرد. تلفنی من کار نمیکند. به من تلفن یاب رئیس. تلفنی من هم کار نمیکند. به من تلفن لازم. نبیره مولا خسرو دارد. آنها طرفدار تشکیلاتند. راه گرد مرا زود به اونجا بر. زودتر. چرا تله میدهید؟ رفته ایستادم کو. راه گرد بسیار گرد نزن. آیسته. زود باش. آقای طاهر شمایید؟ یلمز؟ سینون؟ توی؟ گیر برایت لباسی تازه آوردم. سر و رویت رو تازه نموده. به دهتون برگرد. زخمدار شده ای سینون؟ ناخواستی رسید. بیا زخمت رو بندم. برای چی مرا نجات دادی سینا؟ تشکر همشیره. تشکر. اکنون رو احتیاط شو. سینان با تو جای پول ها رو نگفتم. برای چی به من کمک کردی؟ از اینجا رو همشیره. در اینجا نیست. سینان ایست. پول ها رو در زمین انباری که مرا نگاه می داشتید گوروندم. از تو خرجدار بودن نمی خواهم. زودتر رو همشیره. خودت رو احتیاط کن. خوش آمدید باتن قماندان. خوش باشید. به من گوش کنید. در حال زخمی ها را به اینجا بیارید. به برادران ما خوراک دید. زودتر. به من تلفن لازم جمال. حاضر قماندان. زودتر با جمال. مرحمت گیرید. قماندان این من باتن. در وقت اجرای عملیات دختر با محافظانش به ما هجوم کردند. من به ده آبی کلان پناه بردم. دختر و آدمانش ده را محاصره نمودند. امکانی برآمدن نیست. کمک میخواهم. از عقب آنها هجوم کنید. هیچ کدامشان زنده نمانند. خاینان دام میگذارند. محافظان را میکشند. عبدهایم را میکشند. اگر من نقششون برباد ندهم نامم قسما نباشد. باید در حال آقای دکتر از این کار آگاه کنم. البته
به خالای زیلون یک تلفن گذاشته بودند. این دختری به عقل چی نقشه دارد ها؟ از خوینون یکم خبر نیست و فکرم شرطمان را قبول نمیکنند. خدایا کاش یگان کس را به قتل نرسانند طاهر. به این جرأت نمیکنند. میدانند که اگر این کارا کنند از ده زنده نمیبرایند. انشالله چون گفته‌ات میشود پسرم. انشالله. احوال آلدو خوب نیست. با او دارو لازم است. چیکار میکنیم طاهر؟ پنهانی به نقطه تیبی در اومده دارو میگیرم. تو دیوانه شده ای پسرم. مجبورم آقای حامد، مجبورم. او را دارید رفتن نمانید. طاهر ایستو اینجا بیا طاهر. طاهر اینجا بیا پسرم اینجا بیا یک دمی. طاهر برگرد اینجا بیا گفتم. طاهر تو چی از آنها چه کنه ای بگرد؟ این طرف گفتم یک دمی بیا برگرد. آلدو نامش نمی آلدو. من کسبانم آلدو این من کسبان. قزبان؟ نامش نمی. قزبان نامش نمی جواب دی. آقای دکتر قزبان این من طاهر. آلدو در کجاست؟ آلدو یارادار شده است. چی نخود؟ احوالش چه خیلی است؟ آروم شوید. حیوان ها از برای خدا بس کنید. آلدو یارادار شده است. نشنیدم چی گفتید؟ خواطر نشو قزبان، احوال آلدو خوب است. فهم آقای دکتر گوش کنید. گفتم کماندان به کجای زنگ زده از تشکیلات کمک خواست. سلاح دارم آمده از پس تا شما را محاصره میکنند. احتیاط شوید. تشکر قزبان. سلامت باش. اکنون با من دست گوش کن. گوش میکنم. مردم ده را مسلح نموده آشوب برداره. من چطور این کارو میکنم آقای دکتر؟ گوش کن قزبان. یراق اسلحه در خانه آقای حامد. آنها را گرفته پنهانی به مردم ده تقسیم کن. شما از داخل، ما باشیم از بیرون به آنها هجوم میکنیم. فهمیدی؟ بله فهمیدم آقای دکتر فهمیدم. همین که تیار شدید با من زنگ زن. مایلش تیار شدیم زنگ میزنم. من از پس چیکار میشم؟ تلفن را خاموش نکن آلدو. مایلش آقای طاهر. یک ریسته خانه نرسونید با کاری میکنید. قزبان تو اینا رو با کجا میبری؟ اینا رو از کجا یافتی؟ سلاح را مردم دیگه تقسیم میکنم پدر. خوش ما از درون محافظان باشد از بیرون به سلاحداران هجوم میکنیم. تو چه عقلت را خورده ای؟ این فکرها را به تو کی میگوید؟ کی؟ آقای دکتر فرمان دادند. خدایا توبه. از قزبان هم یگان خبری نیست. شاید یگان ناخوشی روی داده است. با قزبان زنگ زنیم چیه؟ وقتی زیاد نداریم، با او در تماس شدن ملازیم. پدر از برای خدا ما نمیدونم. مانم که سرم را در بالا گذاری ها؟
کم و من خوب گوش کن. تو از ده برآمدن رفتن سلاحداران در همین جا میمونی. پدر گپ نزن خاموش. خیزبان جواب ده. کنی بدانو دارا یک خیلی پدر این چیست؟ این راست کجا یافتی؟ کنی بدانو دارا درا اگر با بیرون برای پایتو بشکنم. خیزبان جواب نمیده. شاید او را دستگیر کردن. در این حالت بغیر از انتظار شدن علاج دیگری نداریم. وقت نیست. اگر به نقطه طبی نراییم زخمی ها را از دست میدهیم. سینان، تو برگشتی ایتن؟ تو در کجا بودی سینان؟ در هیچ کجا. از بیکاری به سر و گشت بر آمدم. و دستت چی شد؟ هیچ چیز. افتیدم. سینان، تو این روی مور از کجا یافتی؟ آیا ایتن به من اینقدر سوال نده و بهترش گوی که شما چیکار کردید؟ باتن ماده های ترکنده را گرفته به مرکز رفت. من باشم به دکتر و محافظانش دام گذاشتم. دکتر را به قتل رساندی ایتن؟ نه، ما را احاطه نمودند. آدمانمان را کشتند. مجبور شدم که گریزم. مرا بیهنر میگفتید. از دستت یگان کار نمیآید میگفتید. چه شد؟ سینان لبیک کماندو. بوتان زنگ زد. محافظان به بوتان هجوم کردند و حالا در دهه آب کلان است. به دهه آب کلان رفته بوتان را نجات دهو ماده‌های ترکنده را گرفته بیا. بوتان کار را رسوا کند و من باشم رفته از پسش تازه کنم. سببگاری این بدبختی توی سینان. اگر دختر را میکشتی یگان تا این رخ نمیداد. کاری گفتم را کن. رو نیست. همه را جمع کن زودتر. در قرارگاه کم آدم مانده است سینان. اینطور باشد از دیگر قرارگاه ها کمک خواه. رو زودتر. نه، زور یک تشکیلات بزرگ به یک دکتر نمیرسد. با سینان گناهگار. دکتر رو ایواز کنم کماندو. دفشو لازم نیست. این طور نمیشود. باید با دکتر شرطنامه بندیم. آن دکتری بی ناموس خودش آمده با ما شرطنامه میبندد. در اطراف چایخانه بمب گذارید. خوب شده است. اگر من میرم همه شما نیز میمیرید. دعا کنید که دکتر آمده مرا تبابت کند. از کودکان و آدمانی به سلاح چی میخواهی؟ اگر مرد باشی رفته با مردان جنگ کن. آقای دکتر زیخ نشوید و به فکرم من میمیرم. آلدو تو سیاد میشوی. آلدو خودت را با دست گیر. آلدو احوال زخمی و خیلی بد است. بغیر از باباتر شرطنامه بستن چاره دیگر نداریم. به آن بی‌ناموس باور کردن نمیشود. چیکار کردنش معلوم نیست. طاهیر
قماندان چرا در همه جا با ما گذاشتید؟ چون که با دکتر شرطنامه بستن نتوانستی. همین فکر به سرم زد. لیکن اول تو میمیری رئیس. قماندان من با شما چیکار کردم؟ دگان کار نامد. دکتر را راضی کردن نتوانستی. به من گوش کن رئیس. اول تو را کشته جسدت را به دکتر میفرستم. قماندان ایزد با شما یک کمی کویم دارم. قلب زن. قماندان در بین این آدمان مادر دکتر هم هست. من رفتم با وطن شرطنامه میبندم. مجبوریم که برای رفتن اجازه دهیم. پس همه کوشش هایمان بیهوده بودند طاهر. مجبوریم یلماز، وگرنه زخمی ها را از دست میدهیم. طاهر درست میگوید. یلماز پسرم، همه زخمی ها هلاک میشوند. بعد از رفتن وطن از پسشان رفته ماده های ترکنده را میگیریم. مایلش طاهر. اما جایهایش را اشغال کند. اگر با کمک سلاحداران بیایند در حال خبر دهید. خوب شده است. خوب شده است که یلماز. زود باشید. رفتیم برادران. بریم. زودتر. بچه ها همه با دقت باشید. احتیاط شوید باز به دام نافتید. دکتر! مرد باشی برا! با تو گپ دارم! چی میخوای بوتم؟ شرطنامه بستن میخواهم. با تو یک تکلیف جالبی دارم. تو را گوش میکنم. تو مرا توبت کرده برای رفتن اجازت میدهی؟ من باشم اسیران را آزاد میکنم. هر کس به راه خودش. من دو شرط دارم بوتم. یکم این که مجروحان را به نقطه طبی میبرم. دومی که ماده های ترکنده را به ما میسپاری. من راضی دکتر. مجروحان را بیار. لیکن ماده های ترکنده را وقتی از ده برآمدن میدهم. من هم راضی بودم. اگر یگان بیعقلی کنی همه اسیران رو به قتل میرسانم. مایلش بودم. لیکن اگر یگان بیعقلی کنی جانت را از دست میدی. مایلش میبینیم. تو چی ها میگویی سینان؟ در اینجا وضعیت متشنج است. چی گپ است رئیس؟ کنی گپ زن. میدانی سینان، دکتر وطن را جراحی میکند. تو بدیها میایی یا نه؟ البته. سینان میآید. سزای همشان رو میدهد.
جنون می آید. آقای دکتر در نقطه طبی است. سلاح لازم. باید آقای دکتر رو محافظت کنم. اگر اون کاری خطا کنی اول مادرت میمیرد. تو فکری مرا نکن پسرم. من از مردن نمیترسم. لیکن کودکان در چایخانه اند. آنها در چایخانه بمب گذاشتند. بمب رو در چایخانه گذاشتند؟ بله. تو کارت رو کن دکتر. مادرت رو شنیدی؟ احتیاط شو. اگر با من یه چیز شود همه آدمان میمیرند. یعنی بوتان یارادور شده است؟ البته بوتانی که از دستش همه کار می آمد یارادور شده، به دکتر محتاج شده است. چرا این طور میگویی سینا؟ برای آنکه با کمک بوتان دکتر را دستگیر میکنم. دکتری ابله حالا ایست، اجلت نزدیک شده است. رفته. همه جا سلاح داران ایستادند. من اکنون چی کار میکنم؟ شیر را برآورید دکتر؟ بله برآوردم. لیکن افسوس که الکه خونت زهرآلود شده است. باید با تو یک چند سوزنده رو گذرانم. اما اول با تو در خصوص ماده های ترکنده شرطنامه بستنم لازم. همتون رو میکشم، به قتل میرسانم. یگون خیلی شرطنامه نمیبندم. یگون خیلی شرطنامه نمیبندم. اگر ما رو به قتل رسانی تو نیز هلاک میشوی. من از مردن نمیترسم. دو سه حساب میکنم، یا کارت رو میکنی یا اینکه قلنگ رو زیر میکنم. وقتی قلنگ رو زیر کردم توی خانه به خوک یکسان میشود. من رو فهمیدی؟ فهمیدم. فریاد درسیم دیوانه بلبل، نه فریاد dersim divane bülbül, senin bu feryadın ana gülşene kalsın. Senin bu feryadın ana gülşene kalsın. Bu dünyada eremezsen burada, bu dünyada eremezsen burada, huzuru mahşerde ana divana kalsın. خدا جان به من کمک کن. Derdimin dermanı anam doğmana kalsın.
پیش درو دکتر میرویم. زخمی ها چی؟ نجنگید. سلاحتان رو بس میگذارید وگرنه میپرونم. سلاحت را پرتا، وگرنه هم دکتر و هم مادرش را میپرونم. نه تنها دکتر بلکه از شنیدن صدای تیر آدمانم همه مردمی در جای خانه بوده را به قتل میرسانند. زنگ‌های دلگیر کننده را به سرودهای نو عوض نمایید. را دوست می‌دارم وقتی پروژه میکنی میدونی خیران باره خطا میگوی من اونه اگه کی گناهگاره وقتی نقض میبینی میدونی نقض رو بعد از من تو میدونی مگر باره گناه کردم و من باره بگو آخیر بسوی کی. عزیزم چرا از من دوری میجویی؟ چرا عشقم را خار میکنی؟ عزیزم دوستت میدارم بگو که دوستم میداری. حمله کلان جای گشتی آچمه با ای خدا چی شد بر بختم. طیرهای تقدیر فیلم سال 2012 در مرکز پرودوسری سیما پرودکشن از ترکی به تاجیکی ترجمه شد.